سلام، خوش اومدید به یه پارت دیگه از آموزش بلندر. امروز تو این پارت می‌خوایم ببینیم چجوری میشه اون بسته‌بندی چیپس رو درست کرد. بریم سراغ مدل سازی. خب من اینجا این کیوب اینجا رو طبق معمول حذف میکنم، وارد فرانت ویو میشم، شیفت A رو میزنم و از قسمت میاش یه دونه پلن وارد میکنم. اینو یه خورده بزرگ میکنم، R X و 90. این رو یه خورده باریکتر میکنم، یه ذره فکر میکنم اوکی باشه. وارد ادیت مود میشم و از قسمت لوپ کات به این باید یه چند تا لوپ کات بدیم. خب من اینو مقدار 45 تا این طرفش و از این ور هم 45 تا عمودی افقیش رو وارد میکنم و درسته. از قسمت مادیفایر ها یه سالیدیفای هم بهش میدم. کجاست اینا؟ یه سالیدیفای هم بهش میدم و کنترل A رو میزنم. خب دقت کنید اینا رو باید کامل بشه و باید آل ترانسفورم رو اپلای کنید. بعد از این من میتونم این تیک اپلای سالیدیفای رو هم بزنم، وارد ادیت مود میشم. خب ببینید اینجا من یه زوم کنم، ببینید ما میتونیم 3 دسته یا 2 دسته رو انتخاب کنیم. از اینجا حالا من دو تا رو من انتخاب میکنم، از پایین هم 2 تا، حالا یه 2 تا یا 3 تا. بعد وارد ورتکس دیتا ها میشم. خب ورتکس گروپ اینجا روی این به اضافه میزنم و اساین رو میزنم اینجا. بعد وارد فیزیک بشید، به بخش فیزیک ها میرید و کلاس رو میزنید، همون پارچه ما میخوایم بهش پارچه بدیم. خب میایید پایین و تیک پرشر یا همون کجا رفتش تیک پرشر یا همون فشار رو میزنید و اینجا مقدار بین 1.5 تا 3 رو بهش میدید. حالا ما زدیم 1.5. و از قسمت شیپ هم توی قسمت پین گروپ همون گروپی که ما اساین کردیم رو بهش وارد میکنیم و اینجا هم مقدار منفی نقطه 1 رو بهش میدیم. خب ببینید اینجا ما پلی رو انجام میدیم و همونطور که میبینید این قشنگ باد میکنه. تا یه جایی که بادش وایساد استوب رو میزنیم. برای اینکه دیگه هی بزنیم از اول اینا تغییر نکنه روی آبجکت ما کلیک میکنیم. قسمت آبجکت باید اینو تبدیل به مش کنیم، کانورت و مش، که اون دیگه سیمولیشن رو انجام نده. خب من روی این کلیک میکنم و از قسمت مودیفایر ها بهش ساب دیویژن سرفیس میدم، 2 تا بهش میدم و یه شید اسموث هم بهش میدم. خب این میشه همون بسته‌بندی چیپس ما. حالا میریم برای متریال همون تکسچرش. خب من میتونم اینجا وارد فرانت ویو بشم، از اینجا ادیت مود رو انتخاب میکنم، فیسز هم که هست، جلو رو کامل من انتخاب میکنم، اینجا پی رو از روی کیبورد میزنم و سلکشن. اینجا ما به 2 تا قسمت ما اینو تقسیم میکنیم. خب نکنید قسمت جلو و قسمت پشتی. خب قسمت جلو رو من اسمش رو خب میذارم فرانت، قسمت پشتی رو هم که میذاریم بک. خب اول فرانت رو ما یه متریال جدید بهش اضافه میکنیم و وارد قسمت شیدینگ میشه. خب ببینید من این تکسچر چیپس و اینا رو میتونید خیلی راحت دانلود کنید، هم جلو هم پشتش رو، و وارد نرم افزار میکنید. یه درگ اند دراپ کنید و کالر رو به بیس کالر وصل میکنید. خب از اینجا من وارد متریال پریویو میشم. اینجا ما بریم توی این UV editing، طبق معمول باید این رو تنظیم کنم. A رو که بزنم کلش انتخاب میشه، از اینجا هم A رو میزنم و این رو البته اینجا من U رو باید بزنم که آن رپش کنم. Project from view رو باید بزنم که مطابق میده با همون قسمت ویویی که از جلو داریم. خب من اینو اسکیلش رو یه ذره بزرگ کنم که قشنگ طبق این بیفته قشنگ روش. یه خوردم از این ور باید اوکیش کنم تا همینجا اوکی هستش. حالا میریم برای پشتش. خب این از جلوش بود، اما برای پشتش هم کنترل A رو من میزنم و از اینجا این انتخاب میکنم. نیو متریال دقیقاً مثل همون وارد پلو متریال ها میشم. حالا تکسچر پشتش رو میذارم روی این. از اینجا هم بک رو من میذارم روی این و بیس کالر. این میشه پشتش. دوباره توی یو وی ادیتینگ میرم، این برم وارد پشتش میشم، A رو میزنم کلش انتخاب شه، از این برم A. خب من یو رو میزنم و پروژکت فرام ویو اینم رو هم اسکیل میکنم تا جایی که قشنگ بیفته روش.
و از اینجا هم که از ارزش اسکیل میکنم. خب همونطوری که میبینید قشنگ اون تکسچر چیتوس افتاده روش. این هم از مدل سازی بسته‌بندی چیپسمون. خیلی راحت تونستیم تکسچرش رو قرار بدیم. و اگه از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، کانال من رو ساب کنید و تو بخش کامنت نظراتتون رو واسم بنویسید تا یه ویدیو دیگه میبینم.